ولی نشون این دوی اثر پلیز نشونش دام ناشون سری فلشی بهش دام. خب چه که آزاد شو کنه گفت باید که دست ما نیست، ما تحویل دادگاه دیم، دادگاه باید تصمیم بگیره، به ما ربطی نداره، ما فقط تحویل شدیم. یعنی که مامانیم نیستی پرس منو که چی؟ تو رای باورش های پرسته چی؟ مهنده چه سرشو نگفتم، فقط گفتم اونه که به حالش خوبه، گفتم ها، ولی انگار اصلا هیچ چیزی هم نونستن، فکر کنم اصلا در جریان نیستن. ناراحت نبود، خدا رو شکر یه خیر گذشت. چه خیلی یه گرفتن شد یه خوبه. اصلا میدونی چقدر درد سر کشیم منی 3-4 روز واقعا خدای خواست که ما بونه کنم بگم میخوام برم مسابقات و این نفسی خاطر پیل اجازه بدنم. ماما گوشیل دوتامونو میسه نرشتین زنگ بزنیم لاغر یه پیام بدیم به کسی. خوشو خبره کارن، دونستن چه کنن. الان که دارم بهش فکر کنم ببینم واقعا احمق بیام فکرم باهوشم اصلا هیچ باهوشی ندارم. چطور ترستم به ایدی اعتماد کنم جانم بس تو اعتماد شده و اعتمادت سوء استفاده چه؟ بالاخره آدمی نیاز داره یه نفر بود که بهش اعتماد کنه. اصلا روزای اول دوم هنگ بیام اصلا نونستم چه با بکنم واقعا هنگ بیام یعنی هیچ چیز و مغزم میرسه که باید مثلا آیا چطور فرار کنم چطور فرار نکنم چه با بکنم چه نباید بکنم. خب من مثل انگار خوبیم باور نی چون واقعیت داشته بود او ایدی چقدر آروم بی پشت او ایدی آروم یه همچه هیولای قایموبی بی، ولی خب گذر زمان آدمه وامیش ناسونه. دینا میخوای بری خونه مامان جون اینا؟ میخوای چیکار کنی؟ باشه کاری اینا بگیر بره از این فکر کنم یه ساعت بعد مهد کودک ثبت نامش کنی. خوشش بیاد. دوست داری بری مدرسه؟ میخوای درس بخونی چیکارشی؟ دکتر؟ قربونت برم مامان آفرین. میخوای دکتر بشی؟ خواد دکتر شد جون مردم رو نجات بده. مامان من همه کار میکنم که تو به آرزوت برسی. من همه کار میکنم که تو دکتر بشی خواهم دکتر بشی. ماما جان عروسی چیه؟ نمید. عروسی خانم دکتره. عروسی خانم دکتره؟ صدیقه؟ اون خانم دکتره. سونیا سونیا دنیا اسمش این داره بده. آسان آره از کنار دیوار از کنار دیوار ماما الناس افتاد در تو دیوار. دستی کار شما ندا بود مامان ندا پاشی کن چرا؟ سوار موتور با داییش بود حواسش نبود افتاد زمین موتور خورد رو پاهاش پاش شکست. اسمش چی؟ ندا ندا؟ آره ندا اما ندا کی ندا؟ معنی مدرسه من کجاست؟ ماما هر وقت بزرگ شدی
کتاب بزرگ میخوای بذاری تو کیفت ببری. آره. باشه مامان عزیزم. اینا لباسی که تنته آستیناش چه رنگیه؟ قهوه‌ای. آفرین. موهات چه رنگیه؟ مشکی. نه قهوه‌ای. موها مشکیه. آفرین. ماما مقولیم. تو معقولی؟ آره. ماما. مانی مدرس من. جانم. سلام. خبر؟ خوبی؟ سفر خوش گذشت؟ نه کجا بودی؟ من نبی سفر چند رو نمیدونم. نه سفر نبیدی؟ ولی چه انگار پژمرده ای؟ چطور؟ هیچی یکم گستم بمونم خواست. خبر بشی تا چند رو بیارم چی؟ خبر چند رو ندی؟ با مسافری؟ خوبی نه؟ نه چطور ماما؟ چه بخوای؟ مرد بودن خواهی؟ من چطور فاطمه؟ خود دختره قشنگ میشی بابا جون. شمشی ماما نه کجا بودی؟ کجا رفتی لنا؟ بابا جون. حالا کجا رفتی؟ چیکار کردی؟ نه با مامانی کجا بودی؟ نه ایمدی خونمون بیا غذات خودت چاق بشی کی نمیزنی؟ نه ملکانه بزنی بیا برو به ملکانه بزنی بیا چاق بشو تا ملکانه بزنی اگر مسافران ماما خوش بزن اگالی شلفته ای مچه مسافر خوبی؟ نه این بعد نبی تو بابا چطه انگار ناراحتی ما یه دو بار زنگ ایدی زنگ که زیران باید جواب هم داده کده که چه با فاطمه برای مسافرت دستش بنده من حالم پورنم چه فاطمه داره غذا درستی کنه هر دوبارش هم همین حرف برزه حالا بینم ناراحتی چطه؟ ها؟ میبینی چه میبه؟ واقعا؟ ناراحتی هم که ناراحتی خوش معلومه نگیر رو زنگ بیا نکی بگی با زنگ نزین زنگ هم زدی بالنا حرف زدم بالنا حرف زدی؟ فقط تو حرف نداری باید جون حرف زدی که زنگ زدی اگه امی دستش بنده اگه اون فاطمه نگوش نداری نفسه کنه نفسه منه نفسه نشون چکارش داری؟ هیچ کارش داری که اون گوش بده نفاده باش بابا بیا غذا بخور بیا بیا باید خواه برش نفی سلام خوبی سلام نیستی آره پسرم باید با داری چی کار میکنی؟ دوست داری برنامه کودک؟ الان چی کار میکنی؟ الان این بیتم میشه
بال نقاش باش توی کوچیبا بیش این خودکار این رو بزنیم آروم آروم نیستی دوانم اومدن کنیم نیسته چه زنگ میزه هم با تو کارت داشتم همش ایدی جواب بودم من گوشته داریم دستش سی چه؟ داغ عزیزم چلی سیم اتفاق واسه اصلا یکی تعریف کنم باورش نیابود یعنی چه؟ چه اتفاق؟ سه چهار روز غذاش کشیم مثلا نونم سی چه؟ خیلی یه زینه داره یه به چند اندازه لنا داره نه به خدا وای چطور نامنسی تو؟ دروغ بی تازه فهمیان واسه هم که فهمیان خواستم بیام نداشتنم بسنام میشه ایدی و زینش منو روزی نشه؟ آورد به چشم چه زنگ نزه و مامان بابا گوشی نخوام اپراتور هم میسه خیلی ازیتم کن تحلیل میکن سر لنایگاه یه کاری کنیم لنای یه چند روز همون رو گیرم به سر تا یه خورده آستانش مون بوده یا میرو کرد بعد دوستو ده این سیپی منو کار کنن درامون گو آزادم کنن چه گو ماشینی که زیر پاته نبدم هرچی گو ماشین مال زندگی هم مال خمیز محل نرم و خدایی کردم یکی تو یه جوری بیندم هوشمون نونستم ایدی درامه باید که مسافرتیم ده اوسو خیلی منتظر تو بیام که بیاین ولی ده نومه ده یه مسابقاتی بیاک این زنگ زیبی یمی یکی شاگردان زنگ زیبی مسابقات و از یه حرفه و میره تحتوش دراورد که هزینه مسابقات پیلش خیلیه بعد دوستو میگه که فقط مسابقات بدون بره لناتن فقط تنها شانسی که آوردم روز مسابقات نانستک صبح آبرم بعد وشبام امروزه در رایم و دین محمد برداشتم آوردم بعد که آوردمش محمد خیلی زیدینه بس میش ترک کرده من سلامتی بعد دوستا همینطوری علاوه بابا من هم نگویم اصلا دومیم و مال بحثشون زن پلیزیم بردنشون فیلم هم نشون شد مثلا نونم علاوه خانچه بکنه نونم دفاع میکنه نونم برله کنه اصلا نونم خانچه بکنه هیچی نگویم نه هیچی نگویم چیزی بابا تینه نگویم ولی او سریال خود رومیم گوین یا بیو بیشین طلاق ده بسون یا اصلا ده نبرگردم ولی ترسم چی ترسه بودی؟ مثلا حتما یه چی دونسته که حرف زیان الان دیام لنا با ایدی خوب کن بسا پدر خوبی نانستم خواهی بدم استرام بیاره نه باشه بابش بگوی الان باشون بگوی اصلا هیچ تعریف نکردی سیشون؟ نه با تا برم سیشون بگی؟ نه منی هم مثلا سی چه؟ ارسلملشون تو باشه اونا میشه پشت بچهشونه ولی چی کوچه نه ارسلملشون رو نمیشتاره نه نیتر تو صحبت بکن نیتر باباتینه منطقیه مثلا خود بریم بکن رمشون تو چایی تو بخور؟ همو برم اصلا سلام خوبی؟ سلام خوبی سلام؟ سلام جمعی؟ سلامتی چی بهتر آبی؟ ای دکتر؟ نه ندارم دکتر الان با اگر بوی بعض برم من سیزن میدم خود بهتره بود چیکار من حالم خوب نیست میشه طوله با هم دوش برم
پیش لبم اشتباه ولی زنگ نزایی به علی؟ و علی هم زنگ زدم ولی منتها چه جواب نه دستش بند که من چون جواب ندام اصلا من باید صحبت کنم چطور؟ اما دونی چند روزی که باتی نیومه گیرو اگه مسافر کنیم دروی گوید ایدی گیرو گان گیره بیش چقدر زیش ایدی زنده داره اما خب دو بار زنگ زدم نه. خیلی گوشینه جواب داد خب من زنگ زدم مسافرتیم فاطمه ما آشپزخونه ما خب من جای دستم بنده که گوشینه برم خب من همینه گوید الان که فاطمه بالا تعریف کرده گو الان خود زندانه خب هیچی ولی گو ایدی گرزهش یه زین با هم زینش یه اینی گفتن الان کی دیده؟ سوالش کی دیده؟ مثلا یه حسابش کی دیده؟ آده به خاطر یه مال خود هرش نه. که یک زندگیش زینش کی بیتی رو قبلا داشت؟ آه حالا بچهش اما بزرگه سماوی فاطمه اینو بیسر بی پایم چه طلاق ده بتا بسی محل نماره مگر شب باید محلک داره چقدر نوبتون گفتم چه عجولانه تصمیم نگیریم نه واقعی گفتم برو چه بیو بشی یه کار باشه نداشته بود نه یه هم سوء استفاده که گو حالا خوبه چون که اینو مشکل اینطوری لشتی میشه لباید یه کار باید نه یکسی همین کاره رو که اول زنش رو تون نگوید می بالا با می گوید تون تعریف کنه زنش رو پشتش خالی کنیم حالا بره بالا تیم گوید چی مثلا یه بحثی که بود بره ایندم هوشش اصلا چه نره ایندم هوشش ما خون خبر ناری پیدا نه من نگو مسافرتون چند از نگه نگو مسافرتون اصلا خون دو بار زنگ زیمش گوده که چه فاطمه دستش بند ما چون اسم فاطمه خوشم بیدک مدیون تو جنابی چه بگوید؟ نه نه اصلا حرف میده من بچه سوال بوده اینا باید بچه سوال نه گناه داشت خیلی زنش اصلا شما متوجه ایدین شو بین که یه قد که بود بیاد حالا که میم لامه گم چه پچه که زندگی خودمون داریم که سیل به این چیزا نکنیم حالا ایدی بکورینه تا حالا می به بونه مسابقات می بیرون خب که محمد کمک محمد خواست محمد می را گیره زیش و داشت دست پلیس خوش زینشه شکایت کرده فعلا من زندانه والایه برای فاطمه زنش شده فاطمه بگو فاطمه کوی چینی تو چه نفسه چه تو میگه راستی گفت حالا درسته که ما مثلا ما گویی زندگی زندگی کنم ما کنه شهر بلای روز خواست گویی چی نخواهد بزنید تو همین سیگی ملی ایرو سیچه با خون نگوری بابا کوئی مسافرت تو این طوری که هیچ پتلو میگم فقطاً خاصه و بیستم که با مسافر ایدی زنگ ایدی گو ایدی گو اما این ایدی گو مسافرت هر موقع هم که زنگ داری باید چه فاطمه نصر من شاید نگویی 5 روز درمون نباید زنگ بزنه هر دومون هی زنگ زنگ تو گوشی کنید جواب میدم چند بار من گوشی زنگ باری میدم که فون زنگ زدم لنانم باید صحبت کنم کلی نام یه بچه سوای حتما باید صحبت کرده که هیچی نگو هی گفتم مامانت بود گفت بابا مامان اونجاست لیستشون من مشغوله حالا سیما تعریف کن من چی مجبور بود چه اتفاقی بسه چطوری بود بابا یه حرفلی که نفیسه زنه حقیقت داره یک تازه دو اشکو ماشین باید زنیم قسم میخوره که ماشین مال زینگی ماشین هم دوش بگی که ماشین ماشین مال مردمه فرض مثلا چه ماشین مال مردمه دونش من دستش که یه خورده آسایش داشته بود مال مردمه بدونه کی ایگو برکه بود که بسودا خود که گیرم چنه مثل تو گویی چه انمه پوشه کنه بس تا که ما نبینیمش دیمش تا همین چه زندانیش نکنم من همین طویله من همین اتاق گیرنه من همین طویله زندانش کنم منم یه چند روز دنبالش گشتم با یه زینه رفت آمده که یکم شکم وش اومد قسم قرآن همه چی روش کردم این ور او ور یکم وش شکم اومد قسم قرآن خوش بودن هیچی نیست بعد از اون آره ماما کفش خرید بعد از اون مثلا برم بازی امه برو تو حیات بازی برو ماما تو حیات بازی برو کنه بازی کنه نیاد برم گربنه بعد از تو
اینطوری امام یکم قبولش کردم زنگ و یه پیایی و همون زینه کی بیدرام زینه منوازی حرفا به قبولش کردم مثلا کلاس بسیار ثبت نام کنم دیام اینو بیا کمی مدارک من رو جانای با اپراتور که دور زیم رنگ دیام همون زینه میکوچه اپراتور برگشتی رنگ دیم زینه میکوچه بعد که دیمش اپراتور بگه خیلی همون زینه گم ها به واسه در دارسته غمور واسه تاره داخل بعد در با استرس رنده رو باز کیم یا همون رو به خنده و پیل و گاله و اینا نشسته من خب میگه چه بعدش بگی کیه اولش به این که دارم مردی کاملا و دیمش خودش موسیقی خو چی و زینگون یا درامه و ایدیس چینیگی ما زینتان چینیگی 5 سال زینتان خسته و یا قرار بی عروسی کنی پیلا چه بکشینه که الان 5 ماه باید زندگی کنی خوشخوشانه طوری یا من انتخاب کنی یا من انتخاب کنی ده ایدی درامه باها همینطوری بعد مخواستم بزنم سرا بیام بیام لنانه گیرو به دستش گو جرعت دوری پاتا به ایرو بزن سرا تا مون لنانه بکشم هر کارش کم لنانه نیدایم بعد در روز شاید 2 ساعت منافع بودیم انده بعدش هیچ مثلا لنانه همونه بی پوشینه و مثل یه بیانی بشن زنگ بزنم اپراتور بعد وقت هم نداشتن ما بابا همون موقع که زنگ زدم و دروغم شک کردم شکم نکردم ولی خب منتها چه شاید 2 بار با هم مضافرم چند بار با زنگ زدم که تو ایدی بوشین جوابی داده ایدی که من نام زندانی کردن اینا ما پور خبر داشت بازار بدبختی به در رای خب باید بریم کارل چه چیز انجام بدیم زندان اصلا نه چه زندانش کن؟ با کمربند خیلی زماده رو شده خیلی با کمربند زماده کارچه که درمی کانه که به من نگاه بگی؟ اصلا من نونی چوبه ما بهش کنده بیه زنگی بزنی بگی چه بودم یگو گوشی ناشتم مامان اصلا تو از ننشو بیا بسرم؟ نه مثلا رنگ هیچ کم نمیمونه که مثلا چه بیاوته بینه یکی بیاوت یعنی مثلا نبینیمش اصلا ما نبینیم نونی من رایم به محمد کمک خواستم محمد نجات دامنه محمد کلبی محمد سر همون باقی که کاری که سر حالا رو ترک کرده آبی من چند شکه و اینو بری این برنامه دادگاهی که تمام بعد دنبال چیز طلاق بگیریم اصلا رم پرسه طلاق درامه اگر ایتر 4 تا زن بسونه با رضایت اگر زن اولش رضایت داشته با اون موقع بگم خموز زن اولش مازی همسر درامه گو قانون ما اینه که تا 4 تا زن بسونه الان فهمیم نه موزین اولش نیستم موزین دومشم خب 5 سال باشه روسی که یه بچه یه دوری دارش نه میونم به جرم کلاهبرداری که مثلا ما پنهان کرده بی ایترام کاری کنم یا نه همه که گروه که زندانت که همه که نلشته تردیدت که با دوارت اکوشم اگر نانو فلان کن نلشته دیته ما همه خوش جرمی یه مدرکیه سر همین شکایت کنیم که بالاخره قانون هم هست که بترسه یه کار سیگون انجام فاطمه بابا تصمیم تا خوب بگیر مثل چند بار نبود که ما همه حرف باید زدیم اینه همه نشینده گیرودی هر دوم روز رو برسه هر کار خود دلت خواست انجام بدودی یا مامان تینایی رو یا زینگی رو خوب تصمیم تا بگیر دبا در نباید رو بازی میدی دبا آخره ادواره نمیگیر اونو من ایدی چی که اونو فلان که برمان که بسیار که با محمد که تو بیان ایدی محمد تحصیل خوش میدن بلش که اصلا میخواد بای بریم یه بشی سه خود زندگی تبا کار بکار نماشد در هم هزار تا درو باید بده خیلی چی کنیم؟ خیلی بگی چه؟ با سر مازیر بستن که تست تو بسازی رو بیونو
من ناراحتی رو بیارونم حالا تا قشنگ یه پا استراحت کنه واسه تصمیم میگیره. حالا فعلا نقم زندان. هر حال باید یه خوش تصمیم میگیره. ها خوش من تصمیم چه میگیره. بلایی زندگی بگی خوشه. یه جور با ما صحبت کنی نگار مثلا ما دوست داشتیم یه اتفاق بیفته. کی دوست داره زندگیش خراب بود؟ ما یه بدونستم بی پیازن داره به نظرتون سمتش رایان؟ بابا بلده ببین. سیکو بلده همون ببین. روز اول باید تو خود یه باز بکردی. حالا بله حالا ایدونو اخوام اون زندگی رو هم بسونه ایگو این اون زندگی مال منه ایگو ماشنا بیاره ایگو بابا پیل بسونی بیاری بیامو تا ما تلاقه دار اگر میرم باشه نشنم ما درس کنیم اما این چی درست نیست خود باید چه باشه قلم نکنم که بیاری حرف نزنم ماشین مال زندگی نیست. نه تازه به نفسه گم هم نفسه جون خود کلیده ماشین رو هم بسون اقلانیتش معلومه، کارتش میفهمه همه چیش میفهمی معلومه. بهش درو خیلی. گم چی خیلی جنون گم ماشین تهخان گم ماشین مال نفیسه دو تو دروی گم چی دروی داشتن این ماشین مال خون بفهم موقع پراخ مسیله نه توی بزنیش پشت حال تو چی درسی هم نداری زنی که پشت حاله داشته ها بچه منی گو بهتا ماشین برم نه یه داره سو استفاده کنه. ها همینه نگوی چه یه داره سو استفاده کنه. تو هم پاچه یه آدمیه که یه خورده ها یکی دلت سوزه گردن شکست که در جا دلت سیش سوزه که نه بابا یه نبیده که اشتباه کرده که خوبی علی شامینی خب ما الان مشکل هم این نیست ما مشکل هم اینه ایگام پیای دو طلاقت نیدم ما با وکیل صحبت شد رومه دو اگه خیانت هم که 80 ضربه شلاقه بعدش اصلا مهم نیست ما الان واقعا نونم چه کنم اگه دوباره برگشتم به مثلا نانه خواست برو باز بابا چی بکنم باید خود فکر یا بابا خب بکشم یا اونه بکشم نه بابا ما اول میونه کشی بیش بلش من کشتن هیچ چیز نبود با قتل هیچی درست نبود جنگ بدترتری بود که درست نبود هر چیزی نباید قانونی درستش خب بعد قانونی بذارم که به مرد اجازه ده 4 تا زن بسونه قانون که برای چه آرام آرام خوشی دونه حق به جانب تنه بالاخره چه طلاق تست مثلا من یقدر زنجام من یقدر کتایزه زنجام و باز پرس پرونده درام بگو ما نونی پرونده پیچیده نیست شاید یه 10 روز به زندان باید آزاد باید چون زیر مال خوش بید گم گیرگان هم گیرا گو فیلمنی که گیروی حق میرد بی ایگو وست همین مونه گم پا او کتاکلی کیزه گو شلاق شکره حتما تو شهودم داری؟ شاهدم کیه؟ اپراتور تنبی اپراتور نیاز شاهدی بسی؟ ها یا شاهدی به ایگو میپذیره حالا تو نامرد نگو اوزه تو به یه حرف بزنی که ده ما برگردم برش ما سگم برگرده با الان تو خودت ناراحت نکن